بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با مباحث حقوق زن در اسلام در خدمتتان می باشم. به یکی دیگر از حقوقی که دین مبین اسلام برای قشر زنان قائل شده و اونها را شریک و همردیف قشر مردان قرار داده است، بحث و حقوق میراث در اسلام می باشد. در دو سه نشست گذشته به مباحثی پیرامون مبحث میراث به سمع حضور شما سروران گرامی رسانده شد. در این نشست هم می‌خواهیم در این موضوع بسیار مهم مسائلی به سمع حضور شما هم برسانیم. عرض شد در نشست‌های گذشته بر این که دین مبین اسلام به طور عموم اون حقوقی که بشر به اونها نیاز دارند بیان فرموده است. به طور عموم یعنی هر انسانی که در این کره خاکی زندگی می کند، تمام مواردی که به نفع این انسان می باشد در تمام زمینه ها الله واحد عزوجل آفریدگار این جهان برای او مهیا نموده و در نظر گرفته. حال ممکن است بشر با اتکاء به عقل خودش به جایی برسد بر اینکه ادعا کند که حقوقی که آفریدگار جهان برای بندگان خودش مقرر فرموده کافی و وافی نباشد. اما این یک ادعای صرف غلط و پوچ و توخالی می باشد، چرا که آفریدگار عالم خالق این بندگان می باشد و این آفریدگار با احاطه اش به امور غیبیات در واقع نیازهای مخلوق خودش، نیازهای بندگان خودش با توجه به قدرت و توانایی اون مخلوق مقرر فرموده است. یکی از مباحث بسیار مهمی که آفریدگار عالم برای بندگان خودش مقرر فرمودند بحث میراث می باشد. این است که الله واحد عزوجل میراث بین بندگان خودش طبق حکمت باری تعالی و طبق نیازهای خود بشر تقسیم فرمودند. برخلاف دیگر مسائل شرعی و یا احکام فقهی، مسائل میراث خود باری تعالی در قرآن کریم متولی قسمت اون شدند، متولی توزیع اون شدند. یعنی اون بهره و اون در واقع قسمت هایی که یک فرد بایستی مستحق آن باشد، خود الله واحد عزوجل بین بندگانش تقسیم فرمودند. در قرآن کریم در سوره نساء آیاتی چند الله واحد عزوجل به این موضوع بسیار مهم به بحث میراث اختصاص دادند. یعنی اینکه الله واحد عزوجل فرمایش دادند که قشر مردان اینقدر میبرند. حال با اختلاف طبقات
پدر، همسر، فرزند و الی آخره. و قشر زنان هم باز هم به این شکل و شیوه تقسیم و توزیع شده است. پس اینجاست که چنان که ادعا شود که در جانب میراث در دین مبین اسلام حقی برای قشر زنان قائل نشدن یا حق اونها ضایع و پایمال و اجحاف شده است، چنین نیست، بلکه در دین مبین اسلام این حقوق به طور کافی و وافی به دو قشر مردان و زنان تقسیم شده است. حال در بعضی از قسمت ها و یا در بعضی از حالات متوجه می شویم که در اونجا مرد بیشتر میبرد یا فرزند پسر بیشتر میبرد و در بعضی از حالات متوجه می شویم که در اونجا یک مادر و یا یک همسر و یا یک دختر بهره‌اش بیشتر از یکی از قشران مرد می باشد. پس اینجاست که با توجه به حالتهای مختلف توزیع میراث هم در تقسیم میراث بین مستحقین باز هم شکل اونها چه تفاوت دارد و با یکدیگر چه فرق و تفاوت دارد. یعنی یک امر در واقع ثابتی نیست که در تمام حالتها مثلا دختر از یک زن از یک مرد بهره‌اش کمتر است. چنین نیست که در تمام حالتها اینکه یک مرد بهره‌اش از یک زن بیشتر باشد، بلکه با توجه به حالتها و شرایط موجود. و اینجاست که الله واحد عز و جل بنا به حکمتش و بنا به نیازهای بندگانش به طور عدالت بین بندگان خودش تقسیم نموده است. حال اینجاست که یک بنده حق این را ندارد بر این که نسبت به خالق خودش، نسبت به آفریدگار عالم، نسبت به اون کسی که علم غیب دارد، نسبت به اون کسی که این انسان چه مرد باشد چه زن باشد از نیستی و از عدم به وجود آورده است، نسبت به خالقی که قبل از برقرار و انعقاد این نطفه الله واحد عز و جل علم غیب دارد بر این که این نطفه چگونه شکل میگیرد و در آینده این نطفه پسر خواهد بود و یا دختر، و یا اینکه بعد از اون در طول مراحل زندگی به علم غیب الهی است که این نوزاد چقدر عمر میکند، رزقش چقدر است، چه اعمالی در این دنیا انجام خواهد داد، موفقیت‌هایش، کامیاب‌هایش، بدبختی‌هایش، همه اینها به علم غیب الله واحد عز و جل برمیگردد. یعنی این که الله واحد عز و جل به عنوان خالق علم غیب دارد که این مخلوق من در طول مسیر زندگیش چه خواهد کرد. پس اینجاست که این قوانینی که الله واحد عز و جل وضع نمودن، نسبت به این قوانین الهی یک انسان نمیتواند اظهار نظر کند. این قانون الهی است، قانون وضعی نیست که هرچند مدتی دچار تغییر می شود. بل قانون الهی یک قانونی است ثابت و لا یتغیر، صالح است برای هر زمان و هر مکان. و اینجاست که اگر خوب توجه کنیم قوانین الله واحد عز و جل در قرآن کریم
ثابت و لا یتغیر است و بنا به حکمت الله واحد عز و جل مقرر شده است. پس اینجاست که در نهایت یک فرد عاقل، یک فرد با ایمان این است که به فرموده الله واحد عز و جل و فرموده پیامبرش علیه الصلاة و السلام لبیک بگوید، نه اینکه در واقع شمشیر انتقاد و ایراد و اعتراض برهنه کند و بگوید و بنویسد و ادعا کند و خودش را در واقع در نهایت با انتقاد از قوانین الهی بدبخت و بیچاره کند. هر نوع انتقاد از قوانین قرآن کریم کفر است. هر نوع انتقاد و هر نوع در واقع ایراد گرفتن بر قوانین الله واحد عز و جل این است که این انسان به خالق خودش ایمان ندارد. یعنی در عمل ثابت میکند و میگوید که بله در اینجا علیاذ بالله آفریدگار عالم دچار اشتباه شده است. هر نوع چنین طرز تفکری خطرناک می باشد و انسان را از دایره ایمان خارج می کند و در نهایت شقاوت و بدبختی جهان آخرت از آن خود می کند. پس بحث میراث در اسلام بحثی است که آفریدگار عالم اون را در قرآن کریم به طور واضح و روشن بیان فرمودند و بهره هر شخصی هم طبق حکمت باری تعالی و طبق نیازهای اون بنده تقسیم و توزیع نمودند. اگر بیاییم و به این آیات کریمه قرآن کریم که الله واحد عز و جل اونها را در مورد ارث و میراث اختصاص دادند یک بررسی مختصری داشته باشیم، متوجه می شویم که بله الله واحد عز و جل بهره هر فردی بیان فرمودند. یعنی کل افراد مستحق میراث بران میراث اونها در این آیات کریمه عنوان شده است. پس با توجه به اینکه الله واحد عز و جل این آیات کریمه روشن فرمودند در مورد هر دو قشر زن و مرد، آیا شایسته و لایق است که در بعد از این بنده‌ای بیاید و اعتراض کند و بگوید که بله اسلام در اینجا جفا کرده است در حق قشر زنان، در صورتی که چنین نیست. و یکی از انتقادهای مهمی که ایراد می شود این است که چرا بحث بهره مرد، میراث مرد 2 برابر زن میشه، در صورتی که همین ادعای نادرستی می باشد. این ادعا یا از روی جهل و یا از روی عمد عنوان می شود، در صورتی که چنین نیست. عرض شد که در تمام حالتها ارث افراد ثابت نیست. چنین نیست که در تمام حالتها میراث مرد 2 برابر زن باشد. یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. این شق آیه چنین بیان می کند بر این که تنها در یک حالت قسمت
مذکر 2 برابر مؤنث می باشد و اون در مورد فرزندان لا غیر. فقط در مورد فرزندان این قضیه صدق می کند برای اینکه بله بهره پسر 2 برابر بهره دختر یا همون خواهر خودش می باشد، فقط در یک حالت. اما حالت هایی هم داریم که میراث زن 2 برابر مرد می باشد و یا حتی بیشتر. و سعی میکنیم ان شاء الله تعالی در نشست های آینده با ذکر ایراد یک سری مثال ها این قضیه بیشتر روشن شود. اما اجازه بفرمایید در ابتدا آیاتی که در قرآن کریم در سوره نساء به بحث ارث و میراث اختصاص داده شده تلاوت کنیم و یک توضیح مختصری در مورد اینها هم داده بشه. الله واحد عز وجل می‌فرماید للرجال نصیب مما ترك الوالدان والاقربون وللنساء مما ترك الوالدان والاقربون. در این آیه الله واحد عز وجل چی می‌فرمایند؟ برای قشر مردان بهره است، نصیبی است، قسمتی است از ارث و میراثی که در واقع فرزندان و یا پدر و مادر و یا خویشاوندان ترک میکنند. بعد از اون به همان گونه که الله واحد عز وجل فرمودند للرجال نصیب مما ترك الوالدان والاقربون، بعدش هم بلا فاصله بحث ارث زنان هم مطرح می شود. وللنساء نصیب مما ترك الوالدان والاقربون. به همان شیوهی که الله واحد عز وجل در مورد بهره مردان، قسمت مردان، میراث مردان اشاره فرمودند، باز هم به همان صورت هم در مورد قشر زنان فرمایش دادند و این بیانگر این است برای اینکه الله واحد عز وجل در باب ارث و میراث هر 2 قشر زن و مرد در واقع در نظر گرفتند بدون کمترین العیاذ بالله اجحاف و یا ظلم به قشری نسبت به حساب قشر دیگری. اجازه بفرمایید همین مبحث آیات به نشست آینده واگذار کنیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.